کتاب دوست خوب شما. کتاب خوندن چه فایده‌ای داره؟ بعضی دوست ندارم. مادرم برام کتاب می‌خرید. به زور نمیشه. میخونم کم و بیش. یک آدم سرگرم میکنه. اوقاتم پر بشه. تبلیغات ما ضعیفه. امروز یه روز ابری در تهرانه و من و احمد برای ساخت دومین ویدئوکست خانه کتاب اشرا به خیابون اومدیم. امروز میخوایم بدونیم تقصیر کیه و برای اینکه جواب این سوالو پیدا بکنیم توی شهر میچرخیم. نمیشه به تقصیر روی دوش کسی خاصی انداخت. میخونم که اوقاتمو پر کنم. تقریبا یه واقعیتیه. بیشتر مردم ایران اصلا کتاب نمیخونن. خب چرا کتاب میخونن؟ کتاب میخونن که یه چیزی به داشته‌هاشون اضافه بشه. والا شاید اوقات فراغت کمی دارم برای خوندن کتاب. کلاسام که تموم میشه خیلی دیگه بیکار باشم، دیگه نمیدونم چه کار کنم، کتاب میخونم. بعضی وقتا هم کتاب میخونن به خاطری که سرگرم بشن. بعضی کتاب میخونن به خاطری که از نگرانیایی که تو وجودشونه خلاصی پیدا کنن. کتاب چیز خوبی است. خط و خطوط ما رو برای زندگی بهتر روشن میکنه. مردم ایران زیاد کتاب نمیخونن. به نظر من به زور نمیشه مثلا به کسی بگی کتاب بخون. کتاب خون باید از نوجوانی شروع کنه. باید امکاناتی باشه توی محلات خودشون، نمیدونم کوی و برزن خودشون راهیشون کنه به کتابخونه. من فکر میکنم شاید تبلیغات ما ضعیفه یا برمیگرده به فرهنگسازیایی که ما از ابتدای حالا سنین کودکی درونشون نهادینه نکردیم که کتاب بخونن. بچه شما کتاب میخونین؟ بله. چی شد که کتاب خوندن و علاقمند شدین بهش؟ کتاب چون خیلی مفیده برای آدم، خوبه اگه آدم ورش کنه سوادش بیشتر میشه، خوب میشه. بعضی دوست ندارم ولی ما تشویقشون میکنیم که بخونن. یا کتاب بالنسبه گرونه. چیزای گرون دیگه ای هم هست. میوه، مرغ، ماهی، انواع خوراکیجات و لباس. هیچ کس از بچگی ما رو وادار به خرید اونا نکرده. این خود ما بودیم که نیاز به اونها رو احساس کردیم. چطور میشه که به کتابم احساس نیاز بکنیم؟ بله، کوچیک بودم میخوندن، که شبا میخونی کتاب قصه. بچه بودم یادمه که مادرم برام کتاب میخرید و برام میخوند. اینقدر میخوند و از بر میشدم کتابا رو و بعد خودم از بر میشدم. تقصیر خودمون. ما صدها و گاهی میلیون ها تومن صرف دکوراسیون اروپایی خونمون میکنیم. برای مهمونامون پرتقال مصری و سیب فرانسوی میخریم. لباس خوب میپوشیم. اما برای کتاب هیچ هزینه‌ای نمیکنیم. ما به کتاب احساس نیاز نمیکنیم. ما نیازهای بچه‌هامون رو فوراً برآورده میکنیم. اما به فکر فرداشون نیستیم. این یه خطر بزرگه.